نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان و ناظرین نهایت گرامی و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کسایی که در رزقشان، در معاششان یا در درآمدشان مشکل مالی دارن، گرفتار مشکلات مالی هستن، یا کسایی که دکان دارن، مغازه دارن، کاربار دکانشان درست پیش نمیره، یا هر گونه شغل آزادی که داری، شما میتونی با استفاده از این تعویض مبارک که اسماء الحسنی الهی است، تعویض علوی است، مبارک است، میتونی که در رزق روزی خود، در کاربار خود، در کار دکان خود برکت و جلب رزق کنی، یعنی در رزقتان اضافه شود، مشکلات مالیتان برطرف شود. شما میتونی از این تعویض مبارک استفاده بکنی. روز جمعه بعد از نماز جمعه کسایی که دوانویس نیستن میتونن که پرنت بگیرن، کسایی که دوانویس هستن میتونن بنویسن. اجازه هم برای هر شخص اجازه است به پرنت کردنش. شما یک عدد پرنت میکنی، در اتاق خود یا در دهلیز خانه خود بند میکنی، آویزان میکنی، داخلش اسم خودتان با اسم مادرتان مینویسی، یک عدد در کارخانه یا در دکان خود مینویسی یا پرنت میکنی، آویزان میکنی و یک عدد پیش خود میگیری. اگر در جای شما زندگی میکنی که آب روان است، آب روان پاک است، یا چای آب پاک داری، میتونی که یک عددش در آب روان بندازی. در رزق روزیتان اضافه میشه، مشکلات مالیتان برطرف میشه، برای دکان جلب مشتری میکنه، کاربار دکان خوب میشه. خدا کنه استفاده کنی و در دعاهای خیرتان بنده را یاد کنی. والحمدلله رب العالمین.